سرخط خبرها. 16 استان ایران در وضعیت قرمز شیوع کرونا. وزارت بهداشت میگوید امکان برگزاری کنکور با ضوابط بهداشتی وجود دارد. ثبت سند بخشی از کوه دماوند به نام اداره منابع طبیعی، دو پلاک دیگر همچنان وقف هستند. دومین روز از رزمایش نظامی ایران در خلیج فارس، سپاه میگوید به شکلی جدید از زیر زمین موشک بالستیک شلیک کرده. و اقامت رایگان راه حل یک روستای ایتالیا برای جذب گردشگر در دوران کرونا و کسادی بازار. سلام و عصر بخیر. در ایران وزارت بهداشت میگوید طی شبانه روز گذشته بیش از 2600 نفر مورد جدید ابتلا به کرونا ثبت شده و 196 نفر هم جان باختند. با گسترش شیوع کرونا، تصمیم دولت برای برگزاری آزمون سراسری ورود به دانشگاه‌ها بسیاری را نگران کرده. از جمله یک عضو کمیته کشوری ستاد مقابله با کرونا گفته با توجه به تغییر ماهیت و جهش بیماری کووید 19 و قدرت سرایت آن، باید از هر گونه تجمع جلوگیری شود. همزمان مراسم حج در عربستان به صورت محدود آغاز شده. در سراسر جهان موج دوم شیوع ویروس کرونا زنگ خطر را بار دیگر به صدا درآورده. شیدا هوشمندی و جزئیات بیشتر. تهران و 15 استان دیگر در وضعیت قرمز. شمار مبتلایان حالا به روزهای بحرانی اسفند ماه گذشته باز می‌گردد. ضمن ابراز همدردی با خانواده‌های داغ دیده، متأسفانه طی 24 ساعت گذشته 196 نفر از هموطنان عزیزمون رو در اثر ابتلا به بیماری کووید 19 از دست دادیم که با احتساب این مجموع جان باختگان تا به امروز به 16343 نفر رسیدن. بیشتر این خطر متوجه کادر درمانی ایران است و نمونه بارز اون مبتلا شدن بیش از 6000 نفر از کادر درمان در سراسر کشور به این بیماری و تقدیم بیش از 140 شهید در این مسیر است. از همزمان با افزایش شمار مبتلایان کووید 19 در ایران، برگزاری کنکور ورودی دانشگاه‌ها بحث برانگیز شده. پزشکان و کارشناسان میگویند برگزاری امتحان خطر ابتلا را بالا میبرد. دولت اصرار دارد که کنکور باید برگزار شود. اگر یه موقع خدای نکرده اپیدمی بشه توشون و بگیرن، میدونی چند میلیون نفر مبتلا خواهند شد، چون میان تو خانواده بغیر مبتلا. یه ما دیگه عقب بندازن، هوای ذره بهتر بشه، تو محیط باز برگزار. چون الان شرایط تجمع نداریم واقعا. اما معاون وزیر بهداشت میگوید برگزاری کنکور با رعایت بهداشت و فاصله اجتماعی امکان پذیر است. خط تبلیغاتی هم تعقیب کنید ببینید از کجا میاد. یه تعداد دنبال فالوورن، یه تعداد از خارج و آلبانی دارن کار میکنن، یعنی آرامش ما به هم بخوره دوست دارن. یعنی کنکور برگزار کنیم میگه نکن، بگی نمی کنیم میگم ببین اصلا چقدر مملکت ریخته به هم. دولت اصرار دارد مراسم عزاداری محرم هم برگزار شود. اونایی که میخوان عزاداری تعطیل بشه بهشون گفته میشه عزاداری تعطیل نمیشه. اونا که میخوان از طریق عزاداری عزاداری رو زیر سوال قرار بدن و بگن این عزاداری باعث شد تا موج بیماری بیشتر شده، به اونا ما اجازه نمیدیم. آیین نیایش جمعی یکی از مهمترین تجمعاتی بود که در سراسر جهان برای مقابله با شیوع ویروس کرونا محدود شد، چرا که نمونه هایی در کشورهای مختلف یافت شد که منشأ شیوع ویروس گرد همایی مذهبی بوده. به همین دلیل عربستان که به طور متوسط سالانه میزبان 2 میلیون زائر حج بود، امسال فقط به شهروندانی که در حال حاضر مقیم این کشور هستند اجازه شرکت در مراسم حج را داد.
این یعنی چشم پوشیدن بر میلیاردها دلار درآمد از توریسم مذهبی، آن هم در دوره‌ای که درآمد نفت این کشور کاهش پیدا کرده. اما در عوض حفظ سلامت شهروندان عربستان و جلوگیری از هزینه بیشتر برای بخش درمان. تا به حال بیش از 270 هزار نفر مبتلا به کرونا در عربستان شناسایی شدند و نزدیک به 3 هزار نفر بر اثر آن جان باختند. ویروس کرونا در خارج از خاورمیانه هم بحران آفرین است. اوضاع در هنگ کنگ بحرانی است و مسئولان پزشکی میگویند نظام بیمارستانی این شهر در آستانه فروپاشی قرار گرفته. میانگین ابتلای روزانه در هنگ کنگ نسبت به یک ماه پیش 10 برابر شده. این در حالی است که نظام بهداشتی هنگ کنگ یکی از موفق ترین ها در زمینه کنترل شیوع ویروس معرفی می شد. همزمان امریکا بیشترین شمار موارد ابتلای روزانه از ماه می را گزارش می دهد. در اروپا هم وضع چندان خوب نیست. سازمان بهداشت جهانی می گوید افزایش شمار مبتلایان جوان در اروپا باعث شیوع دوباره ویروس شده. همزمان با شیوع گسترده ویروس، خبرها درباره تلاش برای تهیه واکسن هم در بعضی موارد چندان امیدوار کننده نیست. دولت آلمان میگوید تا نیمه سال آینده میلادی در بر همین پاشنه خواهد چرخید. نمیتوانیم منتظر یک معجزه باشیم. به نظر میرسد واکسن در بهترین حالت نیمه سال آینده میلادی به صورت عمومی مورد استفاده قرار خواهد گرفت. در این شرایط بهترین راهی که به نظر محققان میرسد احتیاط و در خانه ماندن است. شاید تا ماها. هرچند هزینه های اقتصادی و محدودیت های اجتماعی ناشی از قرنطینه هم صدای بسیاری را درآورده. شیدا هوشمندی، بی بی سی. همونطور که شنیدید مراسم سالانه حج در عربستان با مقررات بهداشتی سختگیرانه و کاهش چشمگیر تعداد زائران آغاز شده. تنها شهروندان کشورهایی که در حال حاضر مقیم عربستان هستند اجازه شرکت در مراسم حج امسال را دارند. احمد علوی کارشناس اقتصادی از استکهلم سوئد با ماست. آقای علوی، در ایران آقایان اصرار دارند که مراسم مذهبی ماه محرم با شکوه فراوان ادامه داشته باشه و برگزار بشه. در عربستان حج رو محدود کردن به 10,000 نفر. عربستان داره هزینه زیادی تحمل میکنه برای حفظ جان مردم. بله همینجوره. خب به خاطر اینکه حاکمیت عربستان هزینه های بلند مدت اینکه حج رو مانند سالهای گذشته اجرا بکنه رو بیشتر میبینه. این هزینه ها میتونه هزینه هایی باشه از جمله اینکه فرضاً اعتبار حاکمیت بیاد پایین، مقدار زیادی از این فرضاً زائرین اونجا کشته بشن یا دچار واگیر بشن یا اینکه پیامدها. البته در مقابل اون هزینه های کلان بلند مدتی که میتونه برگزاری حج داشته باشه برای عربستان، خب اینها ترجیح دادن که هزینه های کوتاه مدت و البته محدود رو بپذیرن و صرف نظر کنن از برگزاری حج. و وضع اقتصادی هم به هر حال باید انتظار داشت که در این شرایطی که قیمت نفتم سقوط کرده تأثیر زیادی داشته باشه. البته چنین نیست، به دلیل اینکه در تراز بازرگانی عربستان سعودی مثبت بوده در 3 سال گذشته. همچنین عربستان بیاد بیاریم که بزرگترین تولید کننده نفت در میان اعضای اوپک هست و بالاترین درآمد رو داره، بالاترین تولید ناخالص ملی رو داره و بسیاری از درآمدهای نفتی رو عربستان تونسته در سالهای گذشته در انرژی‌های غیر فسیلی و همچنین صنایع دیگه به کار بگیره و به نوعی به سمت تنوع اقتصادی به اصطلاح رفته. بر همین اساس و اون ذخایر کلانی که عربستان در خارج از کشور دارد، حالا چه به شکل
ارز یا فرضاً سهام و همچنین ذخایر طلایی که داره که بسیار زیاده، این مانع میشه اینکه عدم برگزاری حج تأثیر چندانی داشته باشه بر اقتصاد عربستان. حتی اگر تأثیر هم داشته باشه، این تأثیر میتونه در بلند مدت با توجه به اینکه اقتصاد عربستان اقتصاد قوی است حل بشه مشکلش و تأثیر چندانی در بلند مدت بر اقتصاد عربستان نداشته باشه. آقای علوی خیلی ممنون از شما. احمد علوی از استکهلم سوئد با ما، متشکرم. در گزارش همکارم شیدا هوشمندی به نگرانی‌ها و تردیدها درباره برگزاری کنکور هم اشاره شد. فرن تقی‌زاده از لندن همینجا از طریق اینترنت با ماست. فرن، در نگرانی‌های زیادی در ایران هست، در اینترنت کاربران چی دارن میگن؟ بحثشون بسیار هستش. در روزهای گذشته مشخصا ما هم پیام‌های زیادی گرفتیم از طرف اونهایی که به نظر مثل دارن و میخوان در کنکور شرکت کنن، چه حالا کنکور سراسری چه کنکور ارشد، و از نگرانی‌های خودشون گفتن. قبل از اینکه پروتکل‌ها مشخص بشه اونها میگفتن که خب شرایط مشخص نیستش که ما باید با چه شرایطی در این آزمون شرکت کنیم. بعد که پروتکل‌ها مشخص شد و امروز هم گفتن که کنکور سراسری در 4 روز برگزار میشه، دغدغه‌ها پا بر جا هست، ولی خب کم و بیش دارن از استراب‌های میگن که اگر طولانی تر بشه مدتی که میخوان برن کنکور بدن، رو بعضی ممکنه که این استراب‌ها و استرس‌ها اثر بذاره. مشخصه ما از خانواده برخی از این کنکوری‌ها پیام‌هایی گرفتیم، از پدر و مادرهایی که اونها هم نگران فرزندانشون هستن که مثلا پارسال به خاطر اینکه بتونن یک رشته بهتری در دانشگاه سراسری بهتر قبول بشن پشت کنکور موندن و امسال چه فشارهایی با توجه به این محدودیت‌های کرونا هم براشون پیش اومده و الان اگه باز به تعویق بیفته اونها مشخصا مشکل می‌خورن. اما نگرانی‌ها از اینکه اگر شرکت کنن و ویروس کرونا رو بگیرن چطور خواهد شد، آیا آمار مرگ و میر بعد از برگزاری تجمع‌های اینجوری بیشتر خواهد شد، هم از دغدغه‌های اصلی هست که در شبکه‌های اجتماعی کار برای مطرح میکنم. مشخصا دکتر مینو مهرز امروز صحبت کرد، گفتش که بهتره که این کنکور یک ماه تعویق بیفته، اگر نه در فضاهای سرباز این برگزار بشه. همین باعث شده که یه سری ها شروع کنن در مورد این صحبت کنن که اگر امکانات برای برگزاری مراسم محرم، مشخصا اربعینی که در سالهای گذشته در عراق برگزار میشد و حجم هزینه مالی که اونجا میشد، مرکب هایی که میزنن و فعالیت هایی که در فضای بیرون انجام میدادن، امکان پذیر هست و ایران میتونه همچین بودجه داشته باشه، پس برای کنکور و برگزاری مراسم آزمون کنکور در فضای باز هم میتونه همچین هزینه هایی رو داشته باشه و برای سلامتی دانش آموزان و میلیون ها نفر دیگه ای که به هر حال با این دانش آموزان سر و کار دارن، خانواده های اونها، دوستان اونها، معلمین اینها، این هزینه ها رو انجام بده. فرن خیلی ممنون از شما. فرن تقی‌زاده همینجا از لندن از طریق اینترنت با ما بود، متشکرم. دفتر حقوقی سازمان حفاظت محیط زیست ایران اعلام کرده که روند وقف بخشی از کوه دماوند متوقف شده و از سند آن به اسم دولت یا همون اداره منابع طبیعی صادر شده. با این حال یک مقام منابع طبیعی استان مازندران گفته همچنان 2 پلاک دیگر کوه دماوند در حالت وقف باقی مانده و پیگیری برای حل مسئله اون ادامه داره. حسن روحانی رئیس جمهوری هم وقف بخشی از کره دماوند را تکذیب کرد و گفت دشمن در شرایط فعلی در حال شایعه‌سازی است تا اوضاع کشور را به هم بریزد. دشمن راه سومی رو در پیش گرفته و اون راه سوم ایجاد شایعات روزمره در میان مردم. هر روز یه شایعه در میان مردمه. امروز همه میگن آقا کوههای ما رو فروختن. چجوری کوها رو فروختن؟ بعد میگن نه کوها رو هم به وقف کردن. 2 مرتبه روز بعد میگن آقا جنگل‌های ما رو فروختن. روز بعد میگن نه جنگل‌های ما رو وقف کردن. این چه بازی ایجاد نگرانی، ایجاد ناراحتی در مردم؟ مگر میشه انفال، مگر میشه بیابون، مگر میشه مرتع، مگر میشه جنگل، مگر میشه کوه، مگر میشه دریا، اقیانوس وقف کرد؟ اگه به این راحتی بود که هممون وقف میکردیم، همه اقیانوس های عالم وقف میکردیم و درآمدش رو میدادیم در راهی، اینا که نیست. اساس وقف مالکیت اولش، وقتی کسی مالک نیست. تو بعضی از وقفنامه ها از این کاغذ قدیمی ها که چی شده خوردشم از بین
رفته و تا خورده و موریانه خورده و اینا، وقتی نگاه میکنی میگه از کوه فلان تا کوه فلان، از این کوه تا اون 100 کیلومتر وقف کرده در راه خدا. مگه مال اوه؟ زمین خداست، هر که رفت احیا کرد با احیا مالک میشه. مگه اینجوری میشه مالک بشه؟ حالا این شایعات رو درست میکنن برای اینکه مردم رو نگران کنن، هر روز یک مشکلی برای مردم پیش بیاد، هر روز یه فکر بکنن. یه روز دیگه میگن آه این قسمت کشور رو فروختن، مثلا شرق کشور رو، بعد میگن نه جنوب کشور، بعد میگن نه جزایر رو فروختن. ما اصلا، من از این تعجب نمی کنم که شایعه می سازن و درست می کنن. این کار طبیعی آدم هاییست که دشمن ما هستند، بر ضد ما دارن کار می کنن. در همین زمینه با ناصر کرمی، کارشناس محیط زیست در نروژ، صحبت کردم و از او پرسیدم ثبت شدن این اراضی نشان می داد که سندی برای این زمین ها وجود داره. بله، اون چیزی هم که دیشب ثبت شده به اصطلاح یک بخش کوچکی از اون ماجرایی است که نگرانی طرفداران محیط زیست رو، مثلا کل مردم ایران رو برانگیخته می‌کنه. یعنی 1/11 کل قله دماوند بوده، کوه دماوند بوده از نوک قله تا دامنه. حالا اومدن گفتن دیگه، چون دیدن خب خیلی به اصطلاح واکنش‌ها خیلی شدید بوده، شاید تصور نمی‌کردن همچین واکنشایی رو، اومدن اون بخشی رو که تقریبا ارتفاع 4000 متر به بالا، یعنی خود قله رو، اونجا رو اومدن مستثنا کردن، ظاهرا سند زدن. ولی اصل دعوا که اون دامنه‌های به اصطلاح بقیه اون قسمت 1/11 بوده، اونها همچنان در اختیار سازمان اوقاف است و اون آزاد نشده. به واقع بعد گفت این که دماوند آزاد شد، امروز صبح منتشر شد خبرش، همه جا شایعه بود و این درست نبود. همان چیزی که دیروز و پیروز گفته میشد که دماوند غصب شده و اشغال شده، اون درسته. حالا به نظر میرسه که مسئله حل شده یا نه؟ نه، هیچ مسئله‌ای حل نشده. یعنی از توی 1000 و چند پرونده دعوایی که بین سازمان اوقاف وجود داره و جنگل و مرتبه و دولت، از 1000 و چند تا یه دونش همین دماونده، همین یک عدد دماوند که میشه گفت بیشتر از هر پرونده دیگری میتونه توی چشم بیاد، چون هیچ پدیده طبیعی اساسا در ایران به اندازه دماوند توی چشم نمیاد. همان رو هم آزاد نشده، یعنی عرض کردم فقط یک بخشی از اون پلاک رو که یک ارتفاعی که اصلا غیر قابل دستیابیه، یعنی اون بخشی که میرسه به خود نوک قله، ارتفاع بالای 4000 متر، اصلا تنفس توی اونجا مشکله، اون یه تیکه رو گفتن خب حالا اون نه، اون میتونه برگرده به منابع طبیعی، ولی قسمت پایین‌تر کماکان در اختیار اوقاف است. و سازمان اوقاف سکوت کرده؟ بله، سازمان اوقاف، حالا نقش سازمان اوقاف خیلی جالب است. این اسنادی که الان سازمان اوقاف داره مورد به اصطلاح یکی یکی شروع کرده در یک جریان تازه‌ای به اراضی رو به اصطلاح تصاحب کردن، مدعی 1/3 مساحت ایران میشن، اغلب اینها، اغلب که نه، تقریبا تمامی اینها مال 100 سال 200 سال، همین مورد مثلا جنگل به اصطلاح آق مشهد که 5600 هکتار همین هفته اونم مطرح شد، مال 400 سال قبله. اینها توسط خوانین و فئودال‌ها وقف شده بودند اون موقع. جالب است که اون اگه خونه ای از یک خان باقی مونده، اگه زمینی از یک فئودال باقی مونده، به عنوان طاغوت و خان و اینها رفتن اینو چی میگن تصرف کردن برای انقلاب. اما سندای خیلی به اصطلاح همین به قول خدای روحانی هم گفتن دیگه، 100 کیلومتر از این کوه تا اون کوه وقف کرده، موضوع وقف مشخصه، مثلا وقف شده برای یک مسئله خاصی، نه اینکه برای اینکه کسی بره تصاحب کنه. اونها رو داره سازمان اوقاف الان به جریان میندازه. اون چیزی که مورد ادعای سازمان اوقافه، اگر درست باشه، هر آنچه که از خوانین و فودالها در این 40 سال هم گرفته شده، اونها هم باید برگرده، قاعدتا با اعتنا به همون قوانین هم باید الان فرزندان و خوانین مدعی هر آنچه باشند که در این 45-60 سال، چون سال 41 اینها از خوانین گرفته شد، اون قانون اراضی ملی که شاه تعیین کرد و گفت تمام اراضی طبیعی، جنگل، مرتع، کوه، هر چی هست، اینا اراضی ملی، کسی نمیتونه تصاحب داشته بکنه حتی اگه سند داشته باشه سال 41. اما بعد از انقلاب در دو مرحله، سال 63 و سال 71، اون قانون رو به واقع دولت جمهوری اسلامی نقض کرد و الان هم میبینیم که وضعیتی که رخ داده. اصلا نگرانی های مردم و به خصوص فعالان محیط زیست چیه در این مورد؟ نگرانی این بود که ممکن بود که این مناطق، این به اصطلاح دامنه کوه دماوند رو تبدیل کنن به خانه سازی کنن و اجاره بدن بفروشن، همچین نگرانی بود یا نگرانی از چه بود و هست؟
ما حتی در مواردی که قوانین سفت و سختری وجود داشته، یعنی مثلا ما قانون داریم که تغییر کاربری اراضی کشاورزی ممنوع، استثنایی هم قائل نشده، ولی شما می‌بینید این همه ویلاسازی ها و تفکیک اراضی که توی شمال صورت گرفته و روی اراضی کشاورزی، یا مثلا اشغال ساحل ممنوعه، شما می‌بینید که 90% ساحل اشغال شده. اینها الان هم این ماجرای اوقاف و اینها ما تجربه هاشو داریم، مثلا توی جاهای مختلف من میتونم تک به تک اسم ببرم که ابتدا میاد یک هسته به اصطلاح تغییر کاشته میشه اونجا، مثلا حوزه علمیه میخوان بزنن، مدرسه میخوان بزنن، اینا به بهانه اون باید هزینه تامین کنن، باید جاده بسازن اینها، و این به واقع دست متصرف رو، دست سازمان و اوقاف رو باز میذاره برای تغییر کاربری اراضی ملی. شما کافیه یک هسته کوچولوی تغییر توی یک چشمانداز باقی بذارید، این به تدریج کل چشمانداز رو متاثر میکنه. آقای کرمی خیلی ممنون از شما. ناصر کرمی بود، کارشناس محیط زیست از تروندهایم در نروژ. در ایران سپاه پاسداران میگوید در دومین روز یک رزمایش نظامی موفق شده به شکلی جدید از زیر زمین موشک‌های بالستیک شلیک کند. این رزمایش به نام پیامبر اعظم 14 در حال برگزاری است. روز گذشته در آب‌های خلیج فارس در تنگه هرمز آغاز شد. یکی از سخنگویان ارتش آمریکا در خلیج فارس اقدامات ایران را غیر مسئولانه خوانده. کیوان حسینی گزارش می‌دهد. این لحظه است که موشک بالستیک سپاه پاسداران از زیر زمین شلیک شده. ویدئوی تبلیغاتی که سپاه منتشر کرده. سپاه این اقدام را یک دستاورد تاریخی خوانده که در دنیا سابقه ندارد. هرچند تأسیسات موشکی زیرزمینی و شلیک آنها بیش از چند دهه در دنیا سابقه دارد. ما در رزمایشی که این روزها داشتیم برای اولین بار در دنیا شلیک موشک‌های بالستیک از اعماق زمین رو انجام دادیم. یعنی اینکه بدون استفاده از سکوها و تجهیزات مرسوم موشک‌های مدفون شده به یک بار زمین رو میشکافه و اهداف خودش رو با دقت مورد هدف قرار داده. مانور تازه سپاه دیروز با این تصاویر خبرساز شد. ماکت ناو هواپیمابر ارتش آمریکا که در این سالها هر از گاهی از تمرینات نظامی سپاه پاسداران سر در می‌آورد و هدف حمله قرار می‌گیرد. سپاه میگوید که در جریان این مانور علاوه بر موشک بالستیک، موشک‌های هرمز و فاتح را نیز آزمایش کرده و همچنین انواع عملیات نظامی را تمرین کرده. از جمله اجرای آتش پدافند هوایی نقطه‌ای، عملیات نظامی پهپادهای شاهد 181 مهاجر و باور، اجرای آتش سنگین توپخانه و حتی مینگذاری در دریا. فضای عمل ما در سطح راهبردی دفاعی است، اما در سطوح عملیات و تاکتیک ما سرتاسر تهاجم هستیم. موضوعی که از چشم کسانی که مخاطب چنین مانوری هستند دور نماند. دیروز بعد از شلیک موشک‌های بالستیک، نظامیان آمریکایی در پایگاه هوایی الزفره در امارات و همچنین در پایگاه هوایی العدید در قطر به حالت آماده باش درآمدند. پایگاه العدید مرکز نیروی هوایی ارتش آمریکا در سنت کام نیز هست. ستاد فرماندهی نیروهای آمریکایی در خاورمیانه، شمال آفریقا و آسیای مرکزی. سخنگوی نیروهای آمریکایی مستقر در بحرین ربکا ریبارچ با صدور بیانیه‌ای اینچنین به مانور سپاه واکنش نشان داد. ما همواره این دست رفتارهای غیر مسئولانه و بی ملاحظه ایران را در مجاورت یک آبراه بین‌المللی پر رفت و آمد زیر نظر داریم. این تمرین نظامی اختلالی در عملیات نیروهای ائتلاف در منطقه ایجاد نکرده و هیچ تأثیری بر روی حمل و نقل تجاری و آزادانه از تنگه هرمز و آب‌های اطراف نداشته است. این نخستین بار نیست که ایران مانورهایی از این دست برگزار می‌کند. مانورهایی که در زمینه تهدیدهای قدیمی ایران برای بستن تنگه هرمز و همچنین تنش دنباله‌دارش با ایالات متحده آمریکا عموماً به نگرانی‌هایی در منطقه دامن می‌زند. کیوان حسینی، بی بی سی. چند خبر کوتاه. رئیس جمهوری ایران گفته سازمان بین‌المللی هوانوردی موسوم به ایکائو باید به حادثه اخیر بین هواپیمای ماهان و جنگنده آمریکایی واکنش نشان دهد. 5 روز پیش رسانه‌های ایران گزارش دادند که یک پرواز ماهان از تهران به سمت بیروت در آسمان سوریه با نزدیک شدن 2 جنگنده آمریکایی ارتفاعش را ناگهان کم کرد و عده‌ای از سرنشینان هواپیما مجروح شدند. حسن روحانی این اقدام را مصداق بارز تروریسم هوایی خود.
کرده. آمریکا در این باره گفته بود که رهگیری هواپیمای ماهان تنها برای اطمینان از امنیت نیروهایش در منطقه بوده و از فاصله امن صورت گرفته. مجلس ترکیه قانونی را تصویب کرده که نحوه عملکرد شبکه‌های اجتماعی خارجی مثل توییتر و فیسبوک را محدود می‌کند. بر اساس این قانون این شبکه‌ها باید نماینده‌ای را برای رسیدگی به شکایات در ترکیه معرفی کنند. همچنین تمامی اطلاعات کاربران محلی باید در سرورهای دولتی ترکیه ثبت شوند. این شرکت‌ها در صورت رعایت نکردن این قوانین باید جریمه سنگین بپردازند. نامزدهای جایزه تلویزیونی امی معرفی شدند. اولیویا کولمن برای بازی در نقش ملکه بریتانیا در سریال تاج یا کراون نامزد بهترین بازیگر زن شده. سریال نگهبان یا واچمن با 26 نامزد پیشتاز این دوره است. نامزدهای این دوره از طریق ویدیو آنلاین معرفی شدند. خودنگاری رامبران نقاش هلندی قرن 17 در اولین حراجی حضوری بعد از شیوع کرونا 18 میلیون دلار فروخته شد. این نقاشی در حراجخانه سادبیز در لندن فروخته شد. در این حراجی سه نقاشی از بانکسی هنرمند خیابانی بریتانیا هم فروخته شد. اوایل فروش آنها به یک بیمارستان فلسطینی در بنت لحم در کرانه باختری اهدا می شود. بعد از ماها ممنوعیت سفر به دلیل کرونا، بعضی مناطق توریستی به تدریج به حالت عادی برمیگردند و یک روستا در ایتالیا برای جذب مسافران راه جدیدی در پیش گرفته، اقامت رایگان. گزارش تیم آلمن رو میبینیم. حتی بخش های از ایتالیا که هرگز ندیده اید زیبا هستند. این روستای سن جوانی اینگالدوست، یکی دو ساعت دورتر از روم. زیبا و خوشمنظر است و کاملا مجانی. مسافرها میتونن بیان اینجا و حتی یک پنی هم برای اقامتشون ندن. اصلا انتظار نداشتیم که موفق بشیم. از برزیل، بوگاتا، فرانسه و آلمان درخواست سفر داشتیم. همه طرفدارمون شدن. اقامت شما در اینجا مجانیه، ولی قضیه شام و نهار فرق میکنه. ایده اینه که کسب و کارهای محلی بتونن از مسافرهایی که اینجا میان درآمدی کسب کنن. کسی چه میدونه، شاید سال دیگه برگردن. برای همه خوبه، برای بارها و رستورانها هم خوبه. شهرهای دیگه هم باید مشارکت کنن، چون این کار باعث میشه مسافرهای بیشتری بیان اینجا. به 40 خانواده یک هفته اقامت مجانی داده شده. اونها این شانس رو دارن که یکی از مناطق کمتر شناخته شده ایتالیا رو ببینن. خیلی زیباست. این منطقه چیزای مختلفی داره. طبیعت دست نخورده، مکانهای تاریخی، کلیسا و موزه. این طرح تا اوایل پاییز ادامه داره. میگن چیزی به اسم نهار مجانی وجود نداره، ولی تعطیلات مجانی قضیهش فرق میکنه. تیم اولمن، BBC نیوز. به پایان این بخش خبری می‌رسیم. ممنون از همراهی شما.